خدا سلام از میکنم خدمت مردم خوب و شریف افغانستان. بازم ماه مبارک رمضان رو تبریک عرض میکنم. انشالله طاعات و عبادتشون قبول باشه. خب بازی خیلی خوبی داشتیم مقابل تیم ملی برزیل. شاید هیچ کارشناسی فکر نمی‌کرد که افغانستان مقابل برترین تیم دنیا اینطوری جسورانه بازی کنه و این به نظر من مدیون شجاعت و جسارت و استعداد بالقوه بازیکن‌های افغانستان هستش و نوید روزهای خیلی خوب رو برای تیم میده. هرچند با خستگی زیادی به این مسابقات اومدیم ولی ارزشش رو داشت. بازی در مقابل تیم بزرگ برزیل و همچنین ما 11 ساعت دیگه باید در مقابل تیم ملی ایران بازی کنیم. میدونیم استراحتمون کمه ولی همه چیز رو پذیرفتیم چون میخوایم تجربیات جدید رو به تیممون اضافه کنیم. امیدوارم که این بازی شایسته بازیکن‌های تیم ملی افغانستان مورد قبول ملت خوب افغانستان قرار گرفته باشه و این که ما مقابل این همه جمعیت لحظاتی از بازی تیم ملی برزیل رو دچار شوک کردیم و توپای زیادی و موقعیت‌های زیادی ایجاد کردیم. به هر حال دروازه‌بان تیم ملی برزیل بهترین دروازه‌بان دنیاست و خیلی از موقعیت‌های ما رو گرفت. من فکر می‌کنم میتونیم نمره 20 بدیم به تیم ملی افغانستان. امیدوارم که با وجود خستگی فردا در مقابل تیم ملی ایران هم یه بازی خیلی خوب رو ارائه بده.